بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وفقني فيه لموافقة الأبرار، وجنبني فيه مرافقة الأشرار، وآوِني فيه برحمتك إلى دار القرار، بإلهيتك يا إله العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم وفقني فيه لموافقة الأبرار، وجنبني فيه مرافقة الأشرار، وآوني فيه برحمتك إلى دار القرار، بإلهیتك یا اله العالمین. معنای دعا دیدرین خدایا یه رزق توفیق شده باز دل زیانو نورو بکن کنه یم بودک پویت پی لیزا نورو رفیق نیم بودک زریاد ها نورو یم بونه دوک زریاد چیز ربانه بونه نورو نیم بودک چس بوده خانواده و انفشون نی دوک پویت پی شوالویس کن لیخموکت چانرک دی سوسایتی با معقول پول یخمو سانسین نورو نیامبودو کنیمین مثلا گار دوگنا یا یولیک دوگنا نیان دوگنا دفتریان دوگنا بازار ل دوگنا سفریان دوگنا هزاریان دوگنا گار دوگنا نیامبودو کنیمین که تو نورو ندی معقول نه سوسایتی پوز اثر ناسه یران نورو چچین زرود روایات یان خلاص لیزا دعا بت خدای کنه نورو نیامبودو پوت پنگا توفیق شد ولی سکان شفا و جنبنی فيه مرافقة الاشرار. خدایا غنی مین نه یم بودک پویت پی اشرار مین نه یری سحمزات پی نافرمانی بکن گناه بکن کوکن رشوت زکن مال حرام زکن گناه بکن بالاخره ها بی عفتی بکن خدایا بی پردگی بکن گنگمن خلاصه بی پردگی بکن بومو بی عفتی بکن بومو بوسا خدایا دیون گنگمن یم بو دوک پویت پینگا توفیق شزدم عبود لسکنشی پا دیون یم بو که دوک نرک معقول پوز اثر تانسه یران آچیشا چنجو ناپاکی رو چچا خلاصه لیزا مهم دعا اینده خدای کنه خدایا یرز رخص بسه نورون نیمبو دوک باید پینگا توفیق شزده بوز غنی مین نیمبو مدوک چگله سخن اشیپا و آوینی فیه خدایا نلا پناتون لسخن اشیپا ماهی مبارک رمضان یالنوک گر پناتون زرد بی رحمتی که یری رحمت پی ذریعه که یری شزدن شکل بس نلا پناتون الى دار القرار جنتی رولا نه جنتی رولا پناتان سے جنتی شکن کنی زمرین قرار تان سے جنتی شاید پی لاس کن نا باید پی نصیب توفیق شزده بدل سخن اشیپا جنت پناهگاه هنده جنت شاید پی لاس کن پناهگاه خدای رولا شاید پی لازندون خدای رولا سعود شاید پی بی الهیتک یا اله العالمین. ها یری الوهیت پونه درس نزگاقت خدایا یرم الوهیت این یران شور بلو برمود پی اشیپا یران ایلی سخن اشیپا لی تمام عالم کن گنما سخن اشیپا لی تمام عالم کن گنما اداره بکن اشیپا لی تمام عالم کن گنمی خدا نن سرپرست کن ذات مقدس یران ایلی سخن اشیپا و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.